الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وإمام الموحدين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران موحدم، بإذن الله سبحانه و تعالی این حلقه 11 از شرح کتاب اصل السنه و اعتقاد الدین که بیان کننده عقیده ابو حاتم الرازی و ابو زرعة الرازی است رحمهم الله، علمای سلف صالح. و این حلقه دوم در موضوع القضاء والقدر هست. القضاء والقدر. بارک الله فیکم. البته چخیلی که در حلقه گذشته بیان کردیم، این موضوع که از بزرگترین موضوع ها، زیرا که از رکنی توحید الربوبیت است. القضاء والقدر انسان را موحد می کند، یا کسی که این کار می کند کافر می شود. بارک الله فیکم. پس امروزه صحبت ما حلقه دوم در باره القضاء والقدر در بالای یک چند موضوع ها انشاء الله صحبت کرده می شود. و موضوع اول این حکم منکر القدری، حکم منکر قدر. اگر تصور کنیم که یک نفر بگوید که قدر وجود ندارد، قضا و قدر وجود ندارد، انسان مخیر است، یعنی انسان هر کاری که میکند خودش انجام میدهد، این نوشته هم نشده است، یا که اصلا الله سبحانه و تعالی یگان قدری رو معین نکرده است، انسان خودش آزاد است، همه کار رو به خواست خودش میکند و هر چیزی که به دست می آورد به زیرکی خودش است و هر کاری که میکند به اختیار خودش است، هم نیکی و هم بدی و غیره. یعنی این انسان تقدیر را انکار کرد. حکمی همچنین انسان ها چیست؟ کسی که تقدیر را انکار میکند از دو حالت خالی نیست. جمع کرده شیخ عبدالعزیز الطریفی را در همین مسئله ما بیان میکنیم، زیرا خیلی زیبا و خوب حفظه الله و فک کسره نقل کرده است. از دو حالت خالی نیست. حالت اول، شیخ میگوید ای یصرح بانکار علم الله، کسی که تقدیر را انکار میکند، قضا و قدر را انکار میکند، آشکار و واضح صراحتا علم الله را انکار کند. یعنی الله نمیداند بگوید، الله علم ندارد بگوید، الله هر چیزی که در این دنیا می شود همین رو نمیداند و این به اختیار بنده به وجود می آید، خودی بنده انجام می دهد بگوید، بدون اراده و مشیت الله. یا که قول دوم رو بگوید او ان ثمت مخلوقات لم يخلقها الله، یا که بگوید که بعضی از مخلوقات وجود دارد که الله خلق نکرده است. بماند این که بارک الله فیکم بدی را الله خلق نمی کند، نیکی را فقط الله خلق می کند، بدی را خود انسان خلق می کند. همچنین سخنها را گفتن. حالت اول، هر کسی که علم الله انکار کند یا که بعضی چیزها را الله از مخلوقات خلق نکرده است بگوید، این آدم کافر است به اجماع علمای سلف. زیرا که کسی که علم الله را انکار میکند الله را وصف کرده است به جهل، یعنی الله را جاهل گفته است، الله نمیداند گفته است. چی خیلی که رافضه ها عیناً انمچنین سبحان الله عقیده بدا دارند. عقیده بدای رافضه ها چی است؟ رافضه ها میگویند که الله تا انجام یافتن یک عمل یا یک چیز او خبر ندارد. از همین جهت میگند وقتی که جبرائیل آمد باید وحی را به علی میداد، قرآن را به علی میداد، اما جبرائیل به محمد صلی الله علیه وسلم داد. الله که نمیدانست بعد از دانستنش در حیرت ماند.
اعوذ بالله من ذلك. این عقیده بدا هست. یعنی یک چیز را تا به وجود آمدنش الله بخبر است، نمیداند. کی که به وجود آورده شد بعد میفهمد، یا که کی که به وقوع پیوندد بعد میفهمد. گفتن انمین کفر صریح و آشکار و به اجماع سلف این چنین سنو کفرن که رافضه ها اصل دینشون همین است. با مدخلی ها، با این صوفی های قبوری میبیند و میگن که رافضه برادر ما است، رافضه عذر به جهل دارد. اعوذ بالله من ذلک. و یا کسی که بگوید که الله بعضی از مخلوقات را خلق نکرده است، پس به الله شریک قرار داده است، که گویا که بعضی از چیزها است که الله خلق نکرد و دیگر مخلوق خلق کرد، دیگر چیز خلق کرد، و این هم کفر است. به مانند قدریه ها میگد که همه نیکی، همه خوبی، همه خوشبختی رو که خلق کرده است الله، همه بدبختی، همه زلالت و گمراهی ها که خلق کرده است خود انسان خلق کرده است. میگن از همین جهت پیامبر صلی الله علیه و آله از پیامبر یک روایت اومده است، البته در سندش کلام است، که میگویند القدریه مجوس هذه الامه، قدریه ها مجوس این امت است. به کدام خاطر؟ مجوس ها هم دو اله دارد. مجوس ها دو اله دارد. میگن که اله نور و اله ظلماتی. یک الهی که فقط نیکی رو خلق میکند و یک الهی که بدی رو خلق میکند. عقیده مجوس همین است که یک اله هم نیکی و هم بدی رو خلق نمیکند، دو اله وجود دارد، اله خیر و اله شر. و این چنین معنای سخن قدری ها هم همچنین شد. پیروان معبد ابن جهنی که یعنی بنده نیکی، الله نیکی رو خلق میکند، بنده بدی رو خلق میکند. اعوذ بالله من ذلک. این هم کافر است به اجماع سلف. اگر مختصرا بار دیگر انکار کنیم، بگیم تکرار بکنیم، هر کسی که علم الله را انکار نماید و یا هر کسی که بعضی از چیزها را الله خلق نکرده است بگوید، پس این چنین انسانها به اجماع کافرند و کفرشون کفر عموم و کفر عین است. خوب دقت بدید، سلف این اومد این چنین انسانها را وقتی که میدیدند کفر عین میدادند، زیرا که دانستن علم الله این صفتی ذاتی الله سبحانه و تعالی و دانستن صفتی خلق الله سبحانه و تعالی و این هم دانستن چی است؟ این هم صفتی ذاتی الله هست که هم به فطرت، هم به عقل و هم به قرآن و هم به سنت ثابت میشد. این مسئله اصول دین است. انسان حالا قرآن را نخونده، حالا سنت را نخونده، میداند که الله عالم است، میداند که الله خالق است. پس کسی که در خالق بودن الله شبهه داشته باشد و یا انکار بکند و یا یک قسمی چیزی از مخلوقات را الله خلق نکرده است بگوید و یا علم الله را انکار کند، اگر جاهل باشد هم کافر است، زیرا که در این مسئله جهل عذر نیست. این مسئله اصول دین و ظاهر است که با فطرت و با عقل و با قرآن و سنت اثبات میشد. از همین جهت بارک الله فیکم یک مسئله را ما با شما بیان میکنیم که همین اسما و صفات، یا که بگویم به شما کمی واضحتر و وسیعتر، اصول دین چیست؟ اصول دین چیست؟ یکی از جهلا، عذری ها، گمراه ها، مبشر مسلمیار در سخنش گفته بود که همین اصول دین را هم یک قاعده واضح معین کننده وجود ندارد. علما بین هم دیگر اختلاف میکنن که اصول دین چیست. این باطل است، بلکه اصول دین واضح است که چیست. در نزد اهل سنت و الجماعت اصول دین گفته چی را میگن؟ مسائلی که ظاهر باشد، آشکار باشد و با فطرت و با عقل یعنی فهمیده شود، پیش از قرآن و سنت با فطرت و با عقل فهمیده شود. هر مسئله که با فطرت فهمیده می شود، با عقل فهمیده می شود، یا که با میثاق هم فهمیده می شود و بر بالای این برزمش قرآن و سنت آمده است، همین مسئله اصول دین است. و هر کسی که در همین مسئله جاهل باشد و به کفر واقع شد، جهلش عذر نیست. بمانند توحید، به توحید میثاق دلالت میکنه، چخیلی که الله در آیت میثاق بیان کرده است. الله میگه که در روز قیامت شما نگوید که ان هذا غافلین، كنا عن هذا غافلین، ما غافل بودیم نگوید، برای که میثاق برای شما شاهدی است، شاهد است. بله و ربنا گفتید شما، بله تو رب ما هستی گفتید، شهادت دادید. اخرجهم على ظهورهم قال الست بربكم قالوا بلا شهدنا. بعد از این فطرت دلالت میکند،
برای اون که الله به فطرت ما را خلق کرده است که الله یگانه است. کل مولود یولد علی فطره ولکن ابواه یهودان او مجسان او نصرانی او مجسانی. هر یک فرزند به فطرتی این تولید میشد که الله یگانه است و بعد از این عقل دلالت میکند و بعد از این قرآن و سنت دلالت کرد. و این چنین بد بودن شرک و این چنین عاقبت شرک جهنم بودنش رو هم، البته بد بودن شرک رو هم میثاق، هم بارک الله فیکم فطرت و هم عقل و هم قرآن و سنت دلالت میکند. اصول است. دشنام دادن الله، دشنام دادن رسول الله صلی الله علیه و سلم کفر اکبر است و به این دلالت میکند بد بودنش رو و کفر بودنش رو و این یک کوری بد بودنش رو فطرت و عقل و قرآن و سنت. و این چنین الله در بالا بودنش رو، اثبات ذات علوی الله را هم بارک الله فیکم فطرت و هم عقل و هم قرآن و هم سنت دلالت میکند. و این چنین علم الله و این چنین خلق و این چنین قدرت، این مسائل هست که ظاهر واضح است، جهل عذر نیست. اما مسئله کلام، مثلا کلام الله، در مسئله کلام الله البته جهل عذر است در قسم از قسم‌های از سبب. چی سبب؟ این است که کلام الله با فطرت یا میثاق بگم یا فطرت یا عقل ثابت نمیشد، زیرا که این یک صفتی هست که فقط با قرآن و سنت ثابت است. بعضی از مسائل یعنی با قرآن و سنت ثابت است. یا که استوای الله بر بالای عرش، ذات یعنی علو ذات الله و مسئله استوا به هم دیگر یعنی کمی فرق دارد. فرقش همین است که کسی که علو ذات الله بالکل انکار میکند کافر است، اما کسی که علو ذات الله اقرار کند که الله از همه چیز بالا است اما در مسئله استوا خطا فهمیده باشد، در این مسئله البته جهل عذر است. والله اعلم. یعنی این مسئله علمی و این منهجی و این قواعد رو ما باید بدانیم. پس از همین جهت کسایی که تقدیر رو، قضا و قدر رو انکار میکنند، اگر علم الله انکار کنند، اگر بگویند که بعضی از چیزهای مخلوقات است که الله خلق کرده است، به اجماع سلف صالح اینها کفرند. اما قسم دوم، کسایی که قضا و قدر را انکار کنند یا قدر را انکار کنند اما علم الله را اثبات بکنند، بگویند که الله همه حادثه‌ای که میشود از اول تا به آخر میداند، هم در حق انسان ها، در حق حیوان ها، در حق زمین و آسمان و آفتاب محتاب، هر چیزی که شما میبینید، هر حادثه‌ای که میشود، حتی یک برگ درختی که میغلطد، الله میداند که کی این درخت برگش به وجود می آمد و کی میغلطید و علم الله را اثبات کند اما تقدیر را انکار کند. این قسم دوم را علما در بالایش اختلاف کردند. از علما کسایی هستند که گفتند هر کسی که علم الله را اثبات کند اما قدر الله را انکار کند، این چنین انسانها را کافر گفته نمی شود. ما کافر تکفیر نمی کنیم، زیرا که این علم الله را اثبات کرد، فقط تقدیر را انکار کرد. و این چنین یعنی غیر الله را مخلوق هم نگفت، یعنی نیکی و بدی را الله خلق میکند گفت و همه چیز را الله میداند، فقط بنده مخیر است گفت، تقدیر ندارد گفت. و این چنین انسان ها را یک قسم از علما دو قسم شدند، یک قسم تکفیر کردند و یک قسم تکفیر نکردند. قسمی که تکفیر نکردند گفتند که این گمراه است، مبتدع است و این ظاهری کلام احمد ابن حنبل و ظاهری کلام انا همین مؤلفی که ما خونده شدیم، یعنی عقیده‌ای که خونده شدیم ابو زرعة الرازی و ابو حاتم الرازی است. هر دو اینها عقیدهشون همین بود است. میگن احمد آشکار و واضح میگفتند که هر کسی که منکر قدر باشد تکفیر کرده نمی شود تا همون زمانی که علم الله را انکار نکند. خیلی که در کتاب السنه لعبدالله احمد ابن حنبل آمده است و این چنین از طریق خلال در السنه آمده است، شرح حسن الخلال و لالکایی ذکر میکنند القدر لا یخرجه من الاسلام و اذا جحد العلم کفر. این سخن احمد ابن حنبل است. میگن که قدر انسان را از اسلام خارج نمیکرد، یعنی کسی که قدر را انکار کند و علم الله را اثبات کند این از اسلام خارج نمیشود، اما زمانی که علم الله را انکار کند کافر است. میگن این سخنی که است احمد ابن حنبل است و سخن ابو حاتم الرازی است، یعنی رازیین است. چخیلی که ابو حاتم الرازیین در یکی از قولاشون میگن که والقدریه المبتدعه ضلال
و من انکر منهم ان الله عز وجل یعلم ما یکون قبل ان یکون فهو کافر. قدریه ها مبتدی گمراهند و یک کسی از قدری ها، یعنی کسی از قدری ها از آنها بگوید که همانو که الله میداند اون چیزی که میشود پیش از شدنش و بعد از شدنش همه چیز رو میداند، یا که نمیداند بگوید ان الله یعلم ما یکون قبل ان یکون. و من انکر، بله هر کسی که انکار بکند از قدریه ها علم الله را، یعنی دانستن الله را پیش از هر یک حادثه شدنش را، اگر انکار بکنی کافر است. برای چی؟ برای که علم از قدر دیده عموم است، قدر خاص است، علم عام است. انا این قسم از علما این چنین تفصیل کردند، اما جمهور علما مطلقاً می گفتند هر کسی که قدر را انکار کند کافر است. هر کسی که قدر را انکار کند کافر است می گفتند. مطلق کفری منکر قدر را واضحانه آشکار کرده میتونن که اینو کفر هستند و تفصیلاتی که احمد ابن حنبل کردند و ابو حاتم الرازی و ابو زرعه الرازی کردند این تفصیلات رو نمی گفتند. بمانندی بارک الله فیکم جماعت السلف، بسیاری از انسان ها، مثلا اولا صحابه، ابن عباس، عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما، عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما، و از تابعین حسن البصری کبار تابعین و امام مذهب مالکی مالک ابن انس و شافعی و غیرشون، بسیاری از امام ها. شما نظر کنید از روایتی که از ابن عباس روایت شده است با یک چند لفظ ها، چخیلی که در نزد فریابی در کتاب القدر صفحه 205 و چخیلی که در نزد ابن بطه و باب قدر و چخیلی که در اللالکی ذکر شده است که ابن عباس تکفیر میکردند. و این چنین از عبدالله ابن عمر آمده است الابانه لابن بطه که در باب قدر ذکر میکنن و اللالکی ذکر میکنن که میگفتن کسی که قدر را انکار بکند گوید که نه همه مخیر است، یگان قدری نیست، کافر است میگفتن. امام مالک سخنشون رو نظر کنید در کتاب موطأ، در کتاب خودشون موطأ آشکار واضح میکنن. سخن حسن ابن بصری رو نظر کنید در کتاب الزهد لاحمد و قدر فریابی و ابانه لابن بطه و کتاب اللالکی و غیر از علما ببینید امام الشافعی محمد ابن الشافعی همچنین حکم میکردند. و این چنین همین علما میگفتند که کسی که قدر رو انکار کند این کافر است و بر حاکم مسلمان، بر ولی الامر مسلمان واجب است که منکر قدر را حکم قتل کند و به قتل رساند. چخیلی که از ابن عباس چی است؟ روایت است در مسئله قتل منکر قدر. و چخیلی که از ابن عمر روایت است بارک الله فیکم که از ابن عمر مولاه نافع مولای ابن عمر روایت میکنند و از عمر ابن عبدالعزیز و مالک ابن انس و غیر از این علمای سلف روایت است که همهشون میگفتند که بارک الله فیکم کسی که منکر قدر است کافر است و ولی الامر مسلمان باید بکشد. این چنین انسان ها رو باید بکشد. حکمش قتل است، اما پیش از قتل البته که اول این رو میبرند، حاکم چی میکند؟ استتوبه میکنند، به توبه دعوت میکند و بعد از به توبه دعوت کردن بارک الله فیکم به حبس می اندازد، 1-2-3 روز در حبس میایستد. اگر توبه نکند قتل کرده میشد. علما میگویند به خاطر چی این علما حکم تکفیر و حکم قتل را در بالای منکر القدر ذکر کردند؟ به خاطر اینکه گفتند اکثریت و بگویم در اول قدریه ها، همه قدریه ها هم قدر را و هم علم الله را انکار میکردند. و علم الله را در لزوم مذهبشون انکار میکردند. قدر را انکار میکردند و لزوم مذهبشون انکار میکردند علم الله را. و مثلا امام مالک و شافعی و غیرشون قدریه ها رو میگفتند که قدریه ها کیس گفته شده؟ میگفتند که ان الله لا یعلم شیء قبل کونه. یعنی میگفتند که قدریه ها همون کسانی هستند که میگویند که الله نمیدونست از این مخلوقاتش تا شدنش، تا به وجود آمدنش هیچ چیزی رو نمیدونست. قدریه ها می سخن رو میگفته است.
بارک الله فیکم. پس سلف این امت قدریه ها را شناختند و گفتند که قدریه ها کسایی هست که قدر را انکار میکند و علم الله را انکار میکند. از همین جهت تکفیر کردند. والله اعلم. انا این قولی بگیم راجح و صحیح و البته تفصیلات احمد بن حنبل زیبا خوب و هر دوش هم البته که ما قبول داریم و عمل میکنیم. حیاک الله. انا این بود حکمی کسی که قضا و قدر را انکار میکند. اما به موضوع دوم وارد میشیم. موضوع دوم قدر و حکمت الله سبحانه و تعالی. و بعد از این به دو نظریه سخن میکنیم. یا که نظریه صدفه بیهوده خلق شدن انسان، آیا انسان بیهوده خلق شده است چخیلی که داروین میگوید، یا که انسان به یگان حکمت معینی خلق شده است. اولا ما باید عقیده داشته باشیم که قدر الله هر یک قضا و قدری که کرده است ملتزم به حکمت است، مقترن به حکمت است، یعنی حتما حکمت دارد. اشعری ها گمراه شدن در باب حکمت هم. شما نظر کنید در آموزش اشعری ما 50 حلقه درس کرده اید. 50 حلقه درس در بالای آموزش اشعری ها و ماتریدی ها کردیم. شما در داخل شید نظر بکنید. ما در باره حکمت الله صحبت کردیم که اشعری ها انکار میکنند حکمت الله را. یعنی میگویند که اشعری ها هر کاری که الله میکند لازم نیست که همراهش حکمت باشد. از همین جهت در باب قدر هم گمراه شدند. و البته کسی که در باب قدر گمراه می شود یا جبری می شود یا قدری می شود، حتما چی می شود؟ در باب حکمت الله گمراه می شود. وقتی که شما ایمان به قدر می آورید، ایمان به تقدیر قضا و قدر می آورید، حتما باید ایمان به علم الله و به حکمت الله داشته باشید. زیرا که قدر الله، بگویم قدر، قضا و قدر بدون علم و حکمت نمی شود که به وجود بیاید. قضا و قدر یعنی همین تقدیر ملتزم به علم و حکمت است و حتما باید همراهش علم و حکمت داشته باشد. ببینید الله خودش در قرآن بیان میکند زمانی که الله امر میکند نبیش محمد صلی الله علیه وسلم را به نکاح گرفتنی، یعنی به نکاح کردن و که به زن کرده گرفتنی که زینب بنت جحش. زینب بنت جحش اول زنی کی بود؟ اول زنی زید بن الحارث بود. زید بن حارثه بود. بارک الله فیکم. پس وقتی که زینب رو زید جواب میدهند، الله حکم میکند به پیامبر که انا همین زینب بنت جحش رو تو بگیرین، تی زنی تو است. پیامبر کمی از این گویا که خجالت میشوند و الله سبحانه و تعالی حکمتش رو بیان میکند. بارک الله فیکم. سوره احزاب آیه 38 رو نظر کنید. الله میگه ما کان علی النبی من حرج فيما فرض الله لك. یعنی محمد نبی الله محمد صلی الله علیه و سلم نباید یعنی حرج داشته باشد، ناراحتی داشته باشد از آن چیزی که الله به بالای او فرض کرد. و در آخر آیه میگه که و کان امر الله قدرا مقدورا، و همه امرهای الله به تقدیر و به مقدار معین مقدور، همه اش معین است. گرچنده که شما حکمت الله را ندانید هم باید اطاعت کنید و به جا بیاورید و باید دانید که هر حادثه‌ای که در این دنیا می شود البته که بدون حکمت نیست، حکمت دارد. اما وقتی که انسان به علم الله معلومات ندارد یا که صفت علم الله را نمیداند که علم الله کامل است و شامل است و نقصی ندارد و به علم مخلوقات مقایسه کردن نمی شود و بلکه علمش بنیاد وسیع است، کامل است، و یا که اعتقادش ضعیف است در بالای حکمت، وقتی که من علم و حکمت اعتقادش ضعیف می شود، یقینش ضعیف می شود، بعد از این مشکلات در بالای قضا و قدر به وجود می آید. وقتی که حکمت رو نمیفهمد، علم رو نمیفهمد، بعد از این آهسته آهسته به گمراهی می رود. و البته همه امروزه کسایی که ملحد هستند و میگویند که انسان
خود به خود خلق شده است، بیهوده خلق شده است و بدون حکمت خلق شده است. برای همین زندگی کردن و یک فرزنددار شدن و خانه بنیاد کردن خلق شده است. فقط زندگی در همین دنیا است و زندگی آخرت وجود ندارد. همچنین سخنهای کفری را میگویند و ملحد شده اند و بیدین شده اند از سبب اینکه اینها ایمان به الهی که علم دارد و حکمت دارد و علمش شامل است و حکمتش کامل است، اینها ایمان نآوردند. اگر به یک بگویم اله، اینکه الله است، ایمان بیارند که علم دارد و علمش شامل است و حکمت دارد، پس اینها البته که به این سخنهای کفری و الهادی نمی رفتند. یا سخنی داروین به وجود نمی آمد. داروین چی میگوید؟ داروین میگوید که این زمین و آسمان صدفه یعنی چه؟ یک باره خود به خود به وجود آمده است، نه اینکه الله خلق کرده است. از سبب یک ترکش، از سبب یک انفجار شدید در کائنات، زمین صدفتاً خود به خود بیهوده یک باره به وجود آمد که در بالای این زمین حیوانها به وجود آمدند که یکی از این حیوانها میمون بود و در مدت 1000 ساله ها میمون آهسته آهسته شکلش به انسان تبدیل یافت و در این دنیا هر کاری که می شود این یک خود به خود به وجود آمده است. یگان تقدیر وجود ندارد، یگان سازنده وجود ندارد، یگان بگوییم تدبیر و کنترلی که الله میکند وجود ندارد، اله وجود ندارد، دین وجود ندارد. انمین است نظریه داروینی که من و شما را در مکتب‌های میانه در تاجیکستان تعلیم میدهند. فرزندهای من و شما را این کفارها تعلیم میدهند. از همین جهت در مکتب کفار تعلیم دادن فرزند به همین نظریه ها کفر است و شرک است. چخیلی که صحابگانی که یک استهزا کننده الله و رسول را گوش کردند و خاموش ایستادند، الله تکفیرشون کرد. فرزند را به مکتب بدید که نظریه داروین را گوش بکند و خاموش بیستد، فرزندتون تکفیر میشد، شما هم به همون تکفیر میشید. اعوذ بالله. نظریه داروین را وقتی که گوش میکنید باید این کار بکنید. بلکه انسان را الله سبحانه و تعالی بدو دستش از خاک خلق کرده است. از خاک یعنی از بعد از این بطلاق بویناک می شود. حدیثی صحیح است که پیامبر صلی الله علیه وسلم از خاک‌های گوناگون انسان را خلق کرده است. چهلی که در مسند امام احمد و در سنن ابو داوود و در سنن ترمذی از حدیث ابی موسی رضی الله عنه روایت شده است که قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله میگوید ان الله عز وجل خلق آدم من قبضة قبضها من جمیع الارض. الله سبحانه و تعالی الله را خلق کرده است با یک قبضه که قبض کرده است از همه زمین. جاء منهم الابيض والاحمر والاسود، سفید و سرخ و سیاه و این فرزندهای آدم به وجود آمده است. برای چی؟ برای اینکه الله آدم را از همه خاک‌ها، از همه نمود خاک‌ها خلق کرد. والخبيث والطيب وسهل والحزن و بین ذلك. حکم حدیث صحیح است. پس بارک الله فیکم. الله این خاک را جمع میکند، این خاک به بطلاق بوی طین به بطلاق بویالود تبدیل می شود و از همین الله سبحانه و تعالی آدم را، شکل آدم را، اولین یکمین انسان را که این آدم علیه السلام بودن، نبی الله، خلق می کند و خودش الله به دستش خلق می کند. دلیل میگه که یا ابلیسو، ای ابلیس. ابلیس نام شیطان، لعنت الله علیه. اعوذ بالله من ابلیس، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. انا همون ابلیس است. میگه که ای ابلیس، ما منعك ان تسجد لما خلقت بیدی؟ تو را چی من کرد از سجده نمودن به آن چیه که به دو دستم من خلقش کردم؟ خلق کردم یعنی چی؟ به وجود آوردم، ساختمش. او استکبرت او کنت من العالین؟ آیا استکبار و تکبر کردی و خودت را از بالا مرتبه ها دانستی؟ بله، شیطان تکبر کرد.
لعنت الله علیه تکبر کرد و کبر کرد و سجده به آدم نکرد. آدم را الله به دو دستش خلق کرد، از خاک خلق کرد و بعد از این از آدم حوا را از قبرغای چپش، خیلی که حدیث متفق علیه دلالت میکند، خلق کرد. و این چنین عیسی علیه السلام را مثل آدم خلق کرده میگد. ان خلق عیسی عند الله كمثل آدم. خلق عیسی ان مثل عیسی، البته سوره آل عمران به الله میگه که ان مثل عیسی عند الله كمثل آدم. مثل عیسی در خلق شدنش، به وجود آمدنش به مانند آدم است که خلقه من تراب ثم قال له کن فیکون. الله آدم را خلق کرد از تراب و بعد از این گفت که بشو و بشد، یعنی روح دمید به آدم علیه السلام. اما باقی مانده از فرزندهای آدم از چی به وجود آمدن؟ من و شما از چی؟ از نطفه به وجود آمدیم. از نطفه، از یک آبی که علما اختلاف میکنن که آیا این آب مردی، آبی که از آلت و این تناسلی مردی و از این زن به وجود می آید و هر دوی این آب آمیخته می شود، هر دوی مکانی که از اونجا هم نجاست بیرون می شود، آیا همین آب مردی نجس است یا پاک است؟ البته قول راجح که این آب منی، آب مردی، این نجاست نیست. مخالفی مذهبی ابو حنیفه، جمهور علما میگن مذهبی امام شافعی این قول صحیح است. ابو حنیفه در این مسئله خطا کردن. این آبی طاهر است، طهور نیست و طاهر است و بالاخره باقی مانده از فرزندهای آدم من و شما از همین آبی زن و مرد به وجود می آییم. بارک الله فیکم. یعنی از حیوان خلق نشدیم، یعنی اینکه الله به علمش ما رو خلق کرد و پیش از خلق کردن ما الله ما رو میدونست که ما شکلی ما چگونه است، ما چند سال در این دنیا زندگی میکنیم، چی میخوریم، چی مینوشیم و گمراه هستیم یا که شقی هستیم، اما به اختیار خودمون. الله از پیش خودش نیست که فلان آدم گمراه است، بلکه الله دید و به علمش فهمید که شما اختیار میکنید هدایت را و هدایت میکند، اختیار میکنید گمراهی را، گمراهتون میکند. و همه همین را نوشته کرد در لوح المحفوظ که و عنده ام الکتاب، و در نزد او ام الکتاب است، در بالای 7 آسمان. اما کسایی که علم الله را نشناختند، علم الله را نشناختند و قبول نکردند، و یا بعضی از انسان‌ها خودشان را مسلمان میگویند، اعوذ بالله، خودشان را مسلمان میگن، من مسلمان زادم میگن. در تاجیکستان کمونیست‌ها همچنین تربیت کردن تاجیک‌ها را که من مسلمانم، من ایمان به الله هم میگوید، لیکن به نظریه داروین، به همون نظریه ایمان دارد، باوری میکند، یعنی تصدیق میکند، اقرار میکند، خودش رو باز مسلمان میگه. این مسلمان است، این کافر است. اگر نماز خواند، اگر فرزند مسلمان خودش رو بگه چیزی بگوید، نظریه داروین رو قبول کند، یعنی علم الله را انکار کرده، اراده الله را انکار کرده، خلق کردن الله را انکار کرده و اصل الله سبحانه و تعالی بسیار مسائل اصولی را انکار کرده. پس من و شما را الله خلق کرده به علم و به حکمتش، و یکی از حکمت‌های خلق شدن ما معروف است که ما ترکنا عبثا، ما را به این دنیا بیهوده نگذاشته است، بلکه به ما کتاب فرستاده، پیامبران را فرستاده، بل ارسل الینا رسولا و کتبا. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یگانه الله را عبادت کنیم. و ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. سببی آفریده شدنمون به این دنیا، سببی خلق شدنمون، سببی در این دنیا زندگی کردنمون، این همه اش یک چیز است، یک علت دارد، به خاطر یک چیز است و این همین حکمت خلق من شما است که این چی است؟ یگانه الله را عبادت بکنیم. اما چی جای تأسف است، چی بسا متاسفم امروز که انسان‌های خوبی هستند اما از جانب دیگر جاهلند و به نهایت به آدابی میکنند در حق الله و شرک را انجام میدهند و در این دنیا، در این دنیای مشقت و وزمینی و زودگذر زندگی میکنند، بدبختانه و با عذاب و شدت، و در روز قیامت باز به جهنم میروند. پس این انسان ها نجات شما در توحید است، در شناخت الله و در علم، شناخت علم الله، تقدیری که این وجود دارد، فهمیدن است، آموختن است و ایمان آوردن است. اگرچه پیر شده باشید، توحید را بالعموم، عمومی، اگر به تفصیل فهمیده نتوانید باید فهمید. ای کسانی که برادران و خواهرانی که توحید را فهمیدید،
به نزدیکانتون، به پدر و مادرتون رسانید، فهمانید آهسته آهسته عمومی که بدون توحید نجات نیست. انسانی که توحید ندارد جهنم جای او است. و به این گمراهان که مخالف توحید هستند، از این علمای طاغوتی و از این جماعت‌های قبوری، به اینها هم در مبارزه باشید و به اینها هم بیان بکنید و شبهات اونها را انکار بکنید. زیرا که یگان مبتدی گمراه شهوت زده ای که به شهوتش رفته است و به عقیده شهوت گمراهی رفته است نیست. یگان شبهه وجود ندارد مگر اینکه در عاقبت شهوت وجود دارد. شاید صاحبی همون شبهه از شهوت خود بیخبر باشد. مثلا نظر کنید، مدخلی ها شبهات زیاد دارند در مسئله توحید و حکم و گمراه شدن مشرک را مسلمان میگن. آیا شهوت دارند؟ بله، شهوتشون همین است: دنیا، طاغوت پرستی، خوب زندگی کردن، ریاست و کرسی و غیره. یعنی شهوت است. هر یک مبتدی که به شبهه گرفتار شده گمراه شده است، شهوت سبب شده، شاید نداند. پس کشف کنید شهوت اونها را و دعوت کنید اونها را به سوی توحید. پدر و مادر خود را اگر زنده باشند کوشش بکنید که با بهترین راه کوشش بکنید که از اهل توحید باشند و همراه شما در جنت باشند. و الا کسی که توحید نداند او جهنمی است. من و شما میخواهیم نمیخواهیم، خفه میشیم خرسان میشیم، این چیز اصلا به اعتبار گرفته نمیشد. حیاک الله. پس ایمان آوردن به قضا و قدر این از رکن خیلی که گفتیم ربوبیت است و به علم الله و به حکمت الله و به خلق الله و به مشیت الله ایمان به تقدیر به وجود می آید. حیاکم الله. خیلی که الله میگه اولم یروا ان الله یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون. و نمیبینی که همونو که الله رزق را به کسایی که خواهد میدهد، باز میکند و در این مسئله تقدیرش رو کشیده است، مقدر کرده است رزق را. و این یک آیت هست، یک نشانه هست برای کسایی که ایمان دارند. همه چیز تقدیر دارد. همه چیزهایی که به وجود می آید تقدیر دارد. رزق مقدر است، تقدیر دارد. همه رزق با تقدیر تقسیم شده است در بین همه خلقها. حیوانات ها تقدیر دارد. زمین و آسمان تقدیر دارد. هر حرکتی که در این دنیا از این مخلوقات شد تقدیر دارد. تقدیر فقط به بالای انسان نیست، تقدیر به بالای همه چیزها است. هم به انسان جاندار، هم به حیوانهای جاندار و هم به جمادات، چیزهایی که خشک است و جان ندارد، سنگ و کوه و زمین، و هم به چیزهایی که جان دارد به مانند درخت و غیره. از نظر من شما این چیزها جان ندارد، لیکن در نزد الله جان دارد، چخیلی که زمین و غیره. پس بارک الله فیکم، همه چیز مقدر است. همه چیز مقدر است و همه چیز علمش در نزد الله وجود دارد. بارک الله فیکم. پس امر الله قدرم مقدوره هست، یعنی امر الله همه اش تقدیر کرده شده است، قدر کرده شده است، نوشته شده است. بارک الله فیکم. وقتی که عمر ابن الخطاب رضی الله عنه را در نماز طعن زدند، یعنی کرد زدند، جراحت برداشتند، در رکعت اول غلطیدند و عمر ابن الخطاب رضی الله عنه می گفتند که و کان امر الله قدرا مقدورا. انا همین خیلی گفتم و کان امر الله قدرا مقدورا، یعنی امر الله همه امر الله سبحانه و تعالی در همه چیز، در بالای همه چیز تقدیر کرده و مقدر کرده شده است. معنای سخن عمر رضی الله عنه همین است که امر من هم، کار من هم الله کشیده بود و تقدیر من هم معین بود، قدر قضا من هم معین بود و همین آخرت من است که الله خودش کشیده است.
یعنی به خواست الله و به کشیده الله این چیز به انجام رسید. بارک الله فیکم. پس روایت دوم از یکی از دیگر طلحه ابن عبیدالله آمده است که میگویند در روز جمل وقتی که در جنگ جمل یعنی جراحت برداشتند و وفاتشان نزدیک شد، میگفتند که خونشون را مس میکشیدند و میگفتند که وکان امر الله قدر مقدورا. یعنی همشون میدونستند که این تقدیر است. بارک الله فیکم. با همین این حلقه رو به پایان میرسانیم و به اذن الله در حلقه های آینده باز مسائل های دیگر رو در باب قدر بیان خواهیم کرد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.